سلام، به بخش انگلیسی کانال نوردویچ خوش اومدین. I'm ستایش your language coach. من ستایش هستم از کانال نوردویچ و اینجام تا به شما کمک کنم انگلیسی رو قدم به قدم از سطوح مقدماتی تا سطوح پیشرفته تر یاد بگیرید. این ویدیو از سری ویدیوهای آموزشی انگلیسی ما درباره گرامر هست. همونطور که تو اسلاید اول میبینین قرار راجع به adverbs of frequency صحبت بکنیم که فکر میکنم معادلش توی زبان فارسی بشه قیود تکرار. این گرامر بسیار کاربردی و مهمیه و اکثرا بچه‌ها هم اشتباه استفادهش میکنن، یعنی این ادورب ها رو، این adverbs of frequency رو سر جای درست خودشون استفاده نمیکنن، یا میارن اول جمله یا میارن آخر جمله. توی این سری ویدیوها قراره با هم جای درست این قیود رو توی جمله ها یاد بگیریم. پس با من همراه باشین. Let's get the ball rolling. Before we start, I want to show you a conversation. Please pay attention, please pay close attention to the position of adverbs of frequency. قبل از اینکه شروع بکنیم راجع به خود گرامر صحبت بکنیم، من دوست دارم که درس رو با یک conversation شروع بکنم که توش adverbs of frequency استفاده شدن. ازتون میخوام که بسیار زیاد دقت بکنید به جای در واقع adverbs of frequency که در واقع کجا دارن قرار میگیرن. اگر هم که نمیدونید اصلا کلا adverbs of frequency چیه، adverbs of frequency توی conversationمون بولد شده. بولد که منظورم دیگه هایلایت شده، با قرمز هایلایت شده، به اونا دقت بکنید. So, I got an F again. من نمره F گرفتم، یعنی نمره پایین گرفتم. I got an A+. عوضش من نمره A+ گرفتم، نمره بالا گرفتم. You got an A+ again. دوباره A+ گرفتی. How do you do it? چطور این کار رو میکنی؟ Well, I always do my homework and I often ask the teacher for help. میگه خب من همیشه هومورک هامو انجام میدم و بیشتر وقتام از معلمم کمک میخوام که بهم کمک بکنه. Well, I am usually late for class and I never do my homework. خب منم بیشتر وقتا دیر میرسم به کلاس و هیچ وقتم هومورک هامو انجام نمیدم. Maybe I need to try your study habits. شاید بعد منم مثل تو درس بخونم، شاید بعد منم از عادتهای مطالعه تو استفاده بکنم. Adverbs of frequency 1. Adverbs of frequency are used to say how often you do something or something happens. Adverbs of frequency وقتی استفاده میشه که میخوایم بگیم که هر چند وقت یک بار یک کاری رو انجام میدیم یا یک چیزی اتفاق میفته. چند تا adverbs of frequency داریم، همونطور که اینجا دارید میبینید. هر کدومشون یک درصدی رو نشون میدن. مثلا 0% یعنی هیچ وقت، یا 100% یعنی همیشه، و درصدی که بینشون وجود داره. We have different kinds of adverbs of frequency. So, the first one is always. اولیش always هست به معنی همیشه، 100%. For example, he always studies. He always studies. اون همیشه مطالعه میکنه. دیگه میدونید که studies چرا به این شکل نوشته شده دیگه، وایش تبدیل به آی شده. خوندیم دیگه وقتی که میخوایم es اضافه بکنیم به یک سری از ورب هایی که به وای ختم میشن و حرف قبلشون کانسوننته، وایشون تبدیل به آی میشه. The next adverb is usually. اغلب اوقات، بیشتر وقتها، معمولا. He usually studies. اون معمولا درس میخونه. The next one is often. این هم میشه اغلب، بیشتر وقتها. He often studies. اون اغلب درس میخونه. The next one is sometimes. بعضی وقتا. He sometimes studies. او بعضی وقتا درس میخونه، همونطور که توی این تصویر میبینید. Sometimes. بعدی rarely. خیلی به ندرت، یا میتونیم بگیم hardly ever. شاید شما hardly ever رو شنیده باشین ولی rarely هم دقیقا همون معنی رو میده. He rarely studies. اون خیلی به ندرت درس میخونه. He rarely studies. He always plays video games. ما میتونیم جمله رو براش بسازیم. He always plays video games. اون همش داره ویدیو گیم بازی میکنه. The next one and the last one. Never. 0%. هیچ وقت. He never studies. اون هیچ وقت درس نمیخونه. خب اینا adverb frequency هایی که ما باید بلدشون باشیم. Always, usually, often, sometimes, rarely و never. اوکی؟ ولی خب این adverbs of frequency کجای جمله میان؟ بریم اینو با هم یاد بگیریم. Adverbs of frequency come after the verb be.
میگه ادورب of frequency ها بعد از فعل بی میان. حالا بی چیه؟ am is are. مثلا she is sometimes late. اصلا sometimes یه لحظه در نظر نگیرید. she is late. اوکی، پس حالا که میگیم she is late، ورب جملمون چیه؟ is. ورب جملمون مین ورب یا to be، to be ورب ایزه، اما ایز و آر to be وربن دیگه. حالا چون to be ورب داریم و قانون adverbs of frequency اینطوریه که بعد از to be ورب ها میان، میگیم she is sometimes late. The students are never bored. حالا never رو بردارید. The students are bored. The students are bored یعنی که بچه ها حوصله‌شون سر رفته. never میگه که خیلی هیچ وقت این اتفاق نمیفته، معنی جمله رو منفی میکنه. The students are never bored. بچه ها هیچ وقت حوصله‌شون سر نمیره. حالا are اینجا فعل جمله‌مونه، میدونیم که to be verb، اما is و are هست اینجا و میدونیم که adverb of frequency قانونش اینه که بعد از to be verb ها میاد. خب حالا میخوام بهتون 10 ثانیه وقت بدم با 2 تا از adverbs of frequency ها که حالا اگرم یادتون نیست من الان دوباره تکرار میکنم. always, usually, often, sometimes, rarely و never. اوکی، حالا 2 تاشو انتخاب بکنید یا همین 2 تایی که اینجا هست رو انتخاب بکنید، هر طور که راحتید. 10 ثانیه بهتون وقت میدم که با 2 تا از adverbs of frequency ها با یک to be verb برای من جمله بنویسید. میتونید چیکار بکنید که راحت تر باشید؟ اول یک جمله با to be verb بنویسید، مثلا she is nice، مثلا چه میدونم he is hard working، مثلا 2 تا جمله با to be verb برای من بنویسید. بعد با توجه به این قانونی که راجع به adverbs of frequency یاد گرفتین، adverbs of frequency رو بذارین توی جمله. اوکی، 10 ثانیه‌تون از الان شروع میشه. اوکی، من اول جمله‌مو بگم، بعد شما جملاتونو که یادداشت کردین لطفاً نگه دارین، برای من کامنت کنین. اوکی، که من بتونم براتون تصحیح بکنم. I am nervous. من خیلی مضطربم. اوکی، میخوام بگم که من خیلی به ندرت مضطرب میشم. I am rarely nervous. I am rarely nervous یعنی من خیلی به ندرت مضطرب میشم. She is depressed. اون خیلی دپرسه، خیلی افسرده است. She is depressed. حالا میخوام با always بگم. میدونم که is main verbمه، یعنی اینجا to be verbمه، verb جمله‌مه و adverbs of frequency بعدش میاد. میخوام بگم که همیشه افسرده است. چی باید بگم؟ She is always depressed. She is always depressed. اون همیشه افسرده است. خب حالا شما جملاتون رو نگه دارین تا آخر این ویدیو که با هم بریم یه قانون دیگه راجع به adverbs of frequency یاد بگیریم. همه مثالا رو برای من کامنت بکنین چون میخوام 2 تا مثال دیگه هم در آینده بنویسید. بریم سراغ رول بعدیش، قانون بعدیش. Adverbs of frequency usually come before other verbs. حالا other verbs چیه؟ میگه که adverbs of frequency اصولا قبل از فعل های دیگه میان. حالا فعل های دیگه اینجا منظورش چیه؟ منظورش main verb هاست، مثل work, study, go. همچین فعلایی که ما توی simple present استفاده میکنیم یا کلا تو زبان انگلیسی استفاده میکنیم که بهشون میگیم main verb، یعنی to be verb نیستن، یعنی am is are حالت گذشته was و were نیستن. اوکی، حالتهای to be ندارن، حالتهای main verb دارن. وقتی که main verb داشته باشیم adverbs of frequency مون قبلش میاد. چجوری میشه؟ she often checks her answers. often رو بردارید، she checks her answers، همیشه جواباشو چک میکنه. check اینجا main verb دیگه، اما is are was over که نیست. اوکی، حالا که میفهمیم main verb، adverbs of frequency رو راحت قبلش میاریم. she often checks her answers. The next one, he usually pays attention in class. he pays attention in class. اون به کلاس توجه میکنه. pay attention، pay اینجا verb مونه، main verb مونه. to be verb نداریم. چرا؟ چون اما is و are نداریم، was over نداریم تو جملمون. اوکی، main verb داریم. حالا که main verb داریم میدونیم adverbs of frequency قبل از main verb میاد. so usually comes before pays. حالا دوباره بهتون 10 ثانیه وقت میدم. 2 تا جمله اول توی زمان simple present که قبلا خوندیمش برای من بنویسید با main verb. البته با main verb حواستون باشه که اما is و are نداشته باشه. بعد هر کدوم از adverbs of frequency هایی که خواستید میتونین استفاده بکنین. حالا اگر هم که یادتون رفته من دوباره adverbs of frequency رو بهتون میگم. always, usually, often, sometimes, rarely و never. اوکی، 10 ثانیه از الان شروع میشه.
خب نوشتین؟ حالا من 2 تا جمله هم اول بهتون بگم. اول خود جمله رو میگم، بعد adverbs of frequency رو واردش میکنم. I go to bed late. I go to bed late یعنی من دیر به رخت خواب میرم. حالا میخوام بگم بعضی وقتا دیر به رخت خواب میرم. I sometimes go to bed late. I sometimes go to bed late. حالا main verbم اونجا چی بود؟ go. و میدونیم که sometimes adverbs of frequency قبل از main verb میاد، پس میگیم I sometimes go to bed late. جمله بعدی he works hard. اون خیلی سخت کار میکنه. He works hard. خب امویزار نداریم، was over نداریم، پس work اینجا میدونیم که main verb بمونه. He works hard. میخوام بگم که اون همیشه سخت کار میکنه. همیشه always. always قبل چی میاد؟ works. He always works hard. He always works hard. حواستون باشه توی سابجکت هایی که توی جملاتی که با سابجکت he و she و it میسازیم، مثلا توی simple present که verb تغییر میکنه و برای he و she s یا es میگیره، وقتی adverbs of frequency رو قبل از verb استفاده میکنین یادتون نره s رو به فعل بدین حتما، چون بچه‌ها مثلا میگن که he always work hard. مثلا وقتی با always دارن مثلا میزنن، اون اسی که تو ذهنشونه باید بیارن برای he و she و it، انگار که چسبیده به always دیگه از verb برش میدارن. اینطوری نیست. حواستون باشه که اون قوانینی که توی simple present بود رو رعایت بکنید. اوکی؟ و حالا این adverbs of frequency یه چیز اضافه‌ایه که به جمله هامون اضافه میشه. So he always works hard. خیلی خیلی ممنونم از اینکه این ویدیو رو نگاه کردید. 4 تا مثال بعد توی این جلسه می نوشتین در طی ویدیو که بهتون گفتم. یکی با adverbs of frequency توی یک جمله که verbش to be، یکم توی جمله که main verb داره. اونا رو حتما برای من کامنت کنین. اگر ویدیوی ما رو دوست داشتین یادتون نره لایکش کنید. اگر دوست دارید بیشتر انگلیسی یاد بگیرید حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید. گفتم برامون کامنت بذارین، ما انرژی میگیریم، بیشتر میتونیم به شما کمک کنیم. جلسه بعد نکات بیشتری راجع به adverbs of frequency یاد میگیریم. پس حتما تا جلسه بعد با من همراه باشین و من شما رو توی ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا